بین هزار تا دختر تو یک تا بودید. برا من خدا جان بودید، داده خدا بودید. برا من فرشته بودید، طاقت خودت دوست داشته بود. مفتون جان خدا امروز میخوانم رپ برا تو. مفتون جان گوش کن، گوش کن تا آخر. میرزا یوتیوب تقدیم میکند. دوستان حب کن نخوام با خودت مخوز جمع نکن. مفتونه تو سزان درفته دیگه یادت نکن. دیگه نره هر شب خانش به دیگه نگه جان دوست میدارم. دیگه عشق کودکی فیراتش نکن. بس کن ریب خانه این قصه ساش برنامه تو ریب میخونم. 3 ساش آب چشمم نیرزه برنامه گشت. مفتون جان بیا برگشت دوست میدار. موزیک بلند کن آینه ترزه پایان کن. گوش کن ریپ من نمیتون گوش کده دوگانت مخوصی میکنه. تو ریپ من گوش نمیکند. میدارم تو بسیم دو بچه ها میخورد. من این قسم نداشته بودم. من بچه صغیره بودم فقط میخونم. کوچه میگردم طاقت خودم کوگی جا برم. مفتون جان یاد کردم عشق کودکی بیا برگشت. طاقت خودت دوست میدارم. تو میدانید تو برنگشته. تو فراموش کرد عشق کودکی مکتب 24 سال 24 هر روز میرم پشت مکتب. تو گجاده یاد میکنم پشت دوام نویستگه دی ام سی گفتگه گجا رفتی تا حاضر استادگه دی ام سی تا حاضر دوست میدارم. مفتون بیا برگشت یادش کردم عشق کودکی مکتب 24 بیا برگشت. مفتونه طاقت خودت دوست میدارم. دیگه کسکت دل بسته نکردم. طاقت خودت میکوه طاقت خودت میکوه. دیگه که دختر درکانه این شب خواب دیدم. در خوابم تو دیدم. در بغم خواب بودید. خستم ساعت 7 سخر بود. داز زدم یگان کس نیست. تو گیجا رفت بیا یاد کردم عشق کودکیه. به یک با سق چاقش کنم سرش ندیم عشق کودکیه. تو چی کاره گفته سرت نمیفار چیکار داره. برنامه تو در دستم به راست نداره. این مینوسه بین چی خیلی تونستم نمیتونم دیگه بس کرده. دیگه نمیگم عشق کودکی مفتون جان دوست میدارم. نمیگم دیگه بس میکنم بره خونه دیگه نمیکنم. بس اینوز آخر گپا میگم. دگی جاشه خوشبخشه دگی جاشه آینده دو فرزند و دختر. چی میکنم دیگه یگان گم نمیگم. دیگه نمیرم پشت خانه دیگه فیراتش نمیکنم. عشق کودکی هر روزم میزنم الو سلام علیک گیجا رفت ایمی گپا یاد کردم. حاضر زن میزنم مشترم گفتگو تا که گچه مشترم گفتگو میکن. این موبایل دستگیمو کشادید برا من تو یک تا بودید. تو این خد دختر نبودید. تازه سومه دیده رید تو این قسوم تو گجا رفت. تو مسوم نداشته بودم. مکتب خون کمیزان خود گستنه بوده. بین چی دیگه جای روش که جای سیگیرت بوده. فقط یاد تو میزنه فقط یاد تو میزنه. تو یادت نمیکنه. تو یاد دیگه کس میکنه.